سلام و درود خدمت بچه‌های ما رو دوست داشتنی. من سوالم فوق العاده خوش اومدین به این ویدیو. با این ویدیو دیگه بچه‌ها اومدم خدمتتون همیشه که می‌بینید توی کارگاه جدیدیم و بله این شد نتیجه این که بعد از مدت‌ها یعنی ویدیو نذاشتن که البته خب کامل نشده، خورد به پام شکست و خورد به این مسئله و خورد به تایم امتحانا. فقط تنها کاری کردم پنل رو زدم، اومدیم کلا توی یه مبحث دیگه جدی. می‌بینید دیوارا هنوز کامل پنل نخورده و یه بخشش خورده، گفتیم کانال از ویدیو عقب نمونه. بچه‌ها امروز اومدیم براتون، من تو همین داستان پام شکسته بود، تو به قول خودمون تو مبحث پا شکستگی اومدیم یه سری خرید کردیم. اومدم امروز آنباکسشو بگیرم و به گونه‌ای میتونیم بگیم اولین آنباکس کانال این ویدیو و همین چیز خاصی نمیمونه، فقط این ویدیو یه جایزه داره. ما به این وسایل میخوایم، وسایلی که خریدیم با همش میخوایم یه وسیله بسازیم که ویدیوشو میذاریم و خب هر کسی تا قبل از گذاشتن اون ویدیو بتونه اونو حدس بزنه، برام این زیر کامنت بذاره، کانالمو دنبال کرده باشه و لایک کرده باشه، اونو هدیه میدیم به خودش. تو کامنت ها یه شماره تماس، یه چجوری بگم آیدی اینستا، یه چیزی واسم بذارید تا این کارو واسهتون انجام بدم. خب بچه‌ها بریم روی دوربین دو فعلا. خب دوستان اومدیم روی دوربین دوم و اینکه بریم برای اولین ویدیو آنباکس. اینجا مزر نامرتبه، شاید باورتون نشه همین پلاستیک برای من در اومد یه چیزی هولوش 500 و نه 500 تومن، چی 600 700 تومن بال، حداقل 500 تومن ایناش. آره یه چیزی هولوش 700,000 تومن همین پلاستیک برام در اومد که اینا چیزی که بهتون نشون نمیدم. بریم آیتماشو با هم ببینیم. من اینو میذارم این گوشه، یکی یکی آیتماش ببینیم. اولین آیتمش که من از این گوشه میارم چون استفادهش کردم، این پیچ گوشتی هاست که خیلی من یه پیچ گوشتی مینی لازم داشتم و قبلا از اینا داشتم. کلا گفتم از اینا بگیرم. این نمیدونم 37 تا پیچ گوشتی با سری مختلفه، قیمتش هم مفته، یعنی فکر کنم زیر 100 تومن یا 120 تومن بود. این بچه جنس معمولیشه، من جنس خوبشو حقیقتا پیدا نکردم. کلی از این سری‌ها داره، اگه مواظبید به قول خودمون اینا خیلی به صرفه تر از پیچ گوشتی دیگه است، ولی خب جنس خوبش، من این مال جنس خوبشه. این مال حداقل 10 سال پیشه، با این مقایسهش کنید خیلی کار قوی تری. اگه مثل این گیر آوردین واقعا اینا میصرفه، اصلا کلا به جای پیچ گوشتی تو جعبه ابزارتون باشه. ولی خب من برای اینکه پیچ گوشتی مینی بود گرفتم. این فکر کنم یه چیزی هولوش 80 یا 120 هزار تومان و به نظر من میصرفه. این از اولین آیتم. دومین آیتمی که خریدم یه دونه مولتی متر عقربه‌ای بود. همینجوری که می‌بینید من یه دونه مولتی متر دیجیتال بود، من یه دونه مولتی متر عقربه‌ای داشتم و گفتم یه دونه مولتی متر دیجیتال ارزون بگیرم ببینم چه جوریه یا ببینم میصرفه، چون یه دونه مولتی متر خیلی حرفه‌ای دارم از این دیجیتال، این برای کار معمولی میخوام استفادهش کنم. یه دونه مولتی متر خیلی معمولی اینو گرفتم 220 تومن فکر کنم، خیلی معمولی و ساده در حد یه کار رو اندازی معمولی. اینم شیلد میگن، گاردشه که نیفته، میذاریم داخلش. سیماش فوق العاده بچه بی کیفیت بود، این هیچ جعبه‌ای هم نداشت، باید توی پلاستیک تور بود. سیماش فوق العاده بی کیفیته، یعنی واقعا نسبت به سیم مولتی متر عقربه‌ای من اینو البته خب حداقل اینم 10 سال قدمت داره مولتی متر. این سیمو شما با این سیم مقایسه کنید آشغالیه، ولی خب دیگه جوابه واقعا با این هزینه که کردم نسبت به کار چیز به نظرم کار اوکی و جوابی. اینا رو هم میذاریم یک گوشه. البته خب اینا رو میذارم یه جای دیگه که زیاد تو دست و پای خودمون نباشه. امیدوارم لایک کرده باشین تا اینجا کانال. آیتم بعدی که گرفتم میرسه به این جعبه. یه دونه از این بردها گرفتم، اینا رو زمان رباتیک، من از اینا 5 تا دارم، بازم رفتم گرفتم. اینا مال مسابقات رباتیک از اینا زیاد داشتم. بازش کنیم ببینیم چه جوریه. محتویاتش قیمتش هم نمیدونم. یه دونه از این تبدیلاشه که پیامی که میفرستین تبدیل میکنه، کابلشه که خوب کابلش نسبتا بلند بود، خود ریموت کنترل و برد اصلیتون که اینم به نظرم چیز خوبی بود نسبت به کارهای دیگهش. و دیگه همین کار قویه به نظرم، اگه دنبال خریدشین چیز خوبیه. آیتم بعدی که بچه‌ها من خریدم یه دونه از این شارژرای باتری لیتیومیاست. اینم بردارم. شارژرای باتری لیتیومی اگه دیده باشید
که به نظرم چیز خوبیه اگه منبع تغذیه نداری. اینو من برای کسی خریدم، البته برای چیزی که میخوام درست کنم، چون به کسی که میخوام هدیه بدم شاید منبع تغذیه نداشته باشه. یه دونه از اینا خریدم و یه دونه جا باتری، بازم جا باتری لیتیومی و دیگه چیزایی که خریدم 4 تا از این لاستیک های آفرودی که انداخت بهم، چون واقعا به اون قدرت آفرودی هست ولی به قدرتی که من میخواستم نیست و نسبت به هزینه که کردم براش. 4 تا از این گیربکس آرمیچر گیربکس های سرعتی، اینا 2 نوعن بچه‌ها، یه نوعن 2 شاخ دارن اونا با سرعتی قدرتی دارن، یه نوعن مثل این تک شاخه ان اونا هم سرعتی قدرتی دارن که این سرعتیشه بیشتر، چون ما برای کاری که می‌خواستیم سرعتی لازم بود تا قدرتی. من براش تبدیل خریدم ولی خب نمی‌رسه، این نیاز به تبدیل نداره چون به خود گیربکس بکنم وصل میشه. بله وصل میشه، به همین خفنی. 4 تا از همینا گرفتیم دیگه، 4 تا موتور، دونه فکر کنم 50 تومن یا همچین هول و هوشی. 2 متر سیم خریدم دیگه، این از اون 4 تایی که بهتون گفتم. 2 متر سیم گفتم، اینام گفتم. این لاستیکاش بچه خواستیم بخرین به نظر من اوکیه. 2 تا باتری لیتیومی دست دوم گرفتم چون نوعاش هولوش تقریبا 100 و خورده‌ای براتون میفته، دست دوماش هم جوابه، دونه 20 تا میفته، مفته، یعنی واقعا مفته. بریم یکیشو بذاریم این رو، اگه مثبت منفیشو درست زده باشم باید چراغ روشن بشه. بله چراغ سبزش روشن شد. و 2 تا از این باتری لیتیومی ها خریدم، ظرفیت چمینه خودتون ببینید، حوصله ندارم بخونم. 4 تا از این فیشا خریدم که این فیشا قیمتی نداره ولی واقعا لازمه، خیلی بکاره. 4 تا از اینا خریدم، اینجا واقعا شلوغ پلوغ شد دیگه. چیز دیگه که خریدم چیز خاصی فعلا نخریدم دیگه و میونه یه دونه اینا چی ان؟ اینا تبدیل های اون لاستیک آفرودی ها به علاوه 2 تا از این لامپای LED ان که این لامپ LED ها لامپای RGB ان و به قول خودمون 7 رنگ. خب بچه‌ها ببینید با این همه وسیله که من خریدم چی میشه ساخت، خصوصا این بردم در نظر بگیرید. برام این زیر کامنت کنید، کسی که اولین نفر که درست حدس بزنه وسیله که تو ویدیو ساخته بشه رو میدیم به خودش. تا ویدیو دیگه دوستان خدا نگهدار، لایک کامنت سابسکرایب یادتون